سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون خوب باشه. من شقایق هستم و اینجا از تجربیاتم براتون آشپزی میکنم. امروز هم میخوام عدس پلو درست کنم. میدونم که خیلیاتون درست کردن عدس پلو رو بلدین، اما امروز با چند تا نکته کوچیک قراره یه عدس پلوی خوشگل و خوشمزه مجلسی درست کنیم. همراه من باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. خب دوستای عزیزم، برای درست کردن عدس پلو ما احتیاج داریم به برنج که من 3 تا پیمانه برنج رو از قبل خیس کردم، با آب و نمک گذاشتم تا بمونه. 3 تا پیمانه عدسم 2 ساعت قبل خیس کردم. 2 تا دونه پیاز احتیاج داریم که من پیازارم از قبل یکیشو خورد کردم که میخوام با گوش چرخ کرده سرخ کنم و دومی رو به شکل خلال بریدم و آماده کردم که برای پیاز داغ بذارم کنارش. کره، گوشت چرخ کرده که من مقدار مواد اولیه رو حتما براتون می‌نویسم، کشمش، ادویه‌هایی که بعد داخل غذامون استفاده کنیم، یه مقدار زعفرون دم کرده و برای تزیینش از زرشک و خلال پسته و گل محمدی استفاده می‌کنیم. بریم به مرحله بعدی و بقیه کار رو با هم ببینیم. اول یه مقدار پیاز رو تفت می‌دیم. خب یکم که رنگ پیاز عوض شد یه مقدار زردچوبه بهش اضافه میکنیم و الان گوشت رو بهش اضافه میکنیم که گوشت همراه پیاز سرخ بشه. بهتره که گوشت حسابی خوب بشه، به خاطر همین خوب با قاشق گوشتتون رو از هم باز کنید. این مرحله یه مقدار که رنگ گوشت عوض شد فلفل رو بهش اضافه میکنیم. همینطور یه مقدار دارچین. تو مرحله اول فلفل رو به گوشت اضافه میکنیم، باعث میشه که گوشتمون خیلی خوش طعم‌تر بشه. خب گوشتمون همین مقدار که سرخ شد کافیه. الان بهش نمک، همینطور یه مقدار کم ربع گوجه اضافه میکنم. شما اگه دوست داشتید میتونید ربع گوجه هم بهش نزنید، ولی خب ربع گوجه کم خوش طعمش میکنه و من خیلی دوست دارم. خب الان دیگه گوشتمون تقریبا آماده است و توی این مرحله یه مقدار آب لیمو بهش اضافه میکنم و زیرش خاموش میکنم. این کوفته قلقلی هم سرخ میکنم و میذارم کنار تا همینطور که میبینید آب برنج رو گذاشتم و الان میخوام برنج آب بکشم. آبی که گذاشتم داره میجوشه و الان میخوام برنج رو بهش اضافه کنم. خب همینطور که میبینید یه قله ریز داره میزنه برنجمون و همین مرحله ما عدس رو بهش اضافه میکنیم. ببینید بعضی عدس رو از قبل میذارم میپزه، اونم یه روش دیگه است، بعد با هم با برنج قاطی میکنن، ولی من الان عدس رو میخوام با برنجم قاطی کنم. زمانی که شما عدس رو تا 2 ساعت قبل یا 3 ساعت قبل، احتیاج خیلی بیشتر، همین 2 ساعت قبل عدس رو بذارید خیس بخوره. عدسی که خیس خورده همراه برنج خیلی زود میپزه، یعنی اصلا نگران نباشید که شاید نپزه. خب همین عدس رو به برنجمون اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا به مرحله‌ای برسه که باید آب کشی کنیم. زمانش رسیده که دیگه کم کم برنجمو آب بکشم. من با حرارت پایین گذاشتم برنج و عدس با هم دیگه به این مرحله رسید که تازه داره ریز جوش میزنه. ببینید اصلا پوست عدس رو کنده نشده، رنگ برنج عوض نشده و با همون آب برنج و عدس برنجمون همچنان سفیده. من از صدیک سیب زمینی برای زیرش استفاده کردم و الان میخوام برنجم رو دم بذارم. الان نصف برنج رو که ریختم میخوام از این گوشت چرخ کرده لای برنجمون بذارم.
سعی کنید گوشت و جوری بذارید که لای برنج باشه و به دیواره های قابلمه‌مون نخوره. خب الان من تقریبا همه برنج گذاشتم و نصف دیگه گوشت رو میخوام برای روی برنج زمانی که سرو میکنم بذارم. الان یه مقدار زعفرونه که دم کردم روی برنجم میریزم به این شکل و مثل همیشه که اونایی که من میشناسن میدونن من همیشه روی برنجام یه دونه هل درسته و یه مقدار از این زیره پلویی میریزم. خیلی خوش طعم میکنه. 2 تا تیکه کره روش میذارم و میذارم تا برنجمون دم بیاد. حدوداً 45 دقیقه زمان میدیم تا برنجمون دم بیاد. آماده شد میکشم و بهتون نشون میدم. زمانی که پیازامون سرخ شد آخرین لحظه یه مقدار بهش آب یا یه مقدار زعفرون دم کرده اگه اضافه کنیم حسابی طلایی میشه. خب الان یک کوچولو هم میزنیم و زیرش رو خاموش میکنیم. اینقدر که اون آب بیاد زعفرونی که ریختیم تبخیر بشه. الان من دارم کشمش رو سرخ میکنم. حتما حواستون باشه قبل از این کشمش رو سرخ کنید حتما بشورید، خشکش کنید و زمانی که کشمشاتون شفاف شد دیگه کافیه. احتیاج نیست زیاد سرخش کنید. من نکاتی که بهتون گفتم برای عدس پلو این بود که اگه میخواین به روش من درست کنید حتما باید عدس رو 2 ساعت جلوتر خیس کنید تا زمان پختش با برنج همزمان باشه. و اینکه اگه میخواین به صورت جداگانه عدستون رو بپزید حتما باید توی آبی که از قبل جوشیده عدس رو بزنید، یعنی مستقیم تو آب سرد نریزید. این کمک میکنه تا عدستون پوستش کنده نشه و له نشه. خب دوستای عزیزم عدس پلو خوشگل و خوشمزه ما آماده شد. امیدوارم شما به روشی که من درست کردم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیومو دوست داشتید مثل همیشه از من حمایت کنید با لایک و کامنت های پر از مهرتون. لایک های شما کمک میکنه تا ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. مرسی که تا انتهای این ویدیو هم همراه من بودید.